درود دوستان نازنینم. توی این پست میخوایم با هم این هدبند قلاب بافی زیبا و شیک با یک پترن خاص و متفاوت رو ببافیم. خیلی بافتش ساده و راحته. برای هر سایزی که بخواین میتونید این کار زیبا رو ببافین و حتی از این پترن برای بافتن شال گردن هم میتونید استفاده کنید. بریم که با هم آموزش رو شروع کنیم. برای شروع کار لازمه که ما بدونیم چه تعداد زنجیره بزنیم. به خاطر همین با متر این کار رو انجام میدیم و از این قسمت متر رو دور سر قرار بدین تا بدونید که باید به چه اندازه‌ای زنجیره بزنید. خب این الان 51 سانته. ما 1 سانت کمتر زنجیره میزنیم، یعنی به اندازه 50 سانت. شما باید دقیق دور سر رو از قسمت بالای پیشانی اندازه بگیرید. شاید دور سر شخصی 55 سانت باشه. ما 1 سانت کمتر، یعنی به اندازه 54 سانت زنجیره میزنیم. الان این نخی که من میخوام باش بافت بزنم کاموای چلس هست. شروع کارم رو با قلاب شماره 4.5 انجام میدم، یعنی زنجیره ها رو با این قلاب، و ادامه کار یعنی بافت اصلی رو با قلاب شماره 3.5. پس شروع میکنم. حالا اینو من میخوام برای یه شخص بزرگسال ببافم که دور سرش 55 هست. به اندازه 1 سانت کمتر، یعنی 54 سانت ما زنجیرمون رو میزنیم. زنجیره ها رو یک کمی شلتر ببافین که رج بعد برای بافتن پایه ها روی زنجیره ها کار براتون راحت تر باشه. به این صورت. خب من به اندازه 54 سانت زنجیره زدم. زنجیره ها رو زمانی که میزنید میخواین اندازه بگیرین روی متر، لازم نیست که کشیده بشه. باید به حالت معمولی این کار رو انجام بدین و از قسمت 0 روی متر قرار بدین. به این صورت با دست نگه دارین تا متوجه بشین که آیا اندازه شده یا نه. خب این میشه نحوه اندازه گیری. حالا برای بافت مدل ما قلاب رو اینجا تغییر میدیم. برای شروع کار یک زنجیره اضافه تر بزنید و از قسمت پشت دقت کنید. به این صورت بافت رو بچرخونید. از قسمت پشت این پایه هایی که به این صورت روی زنجیره ها داریم ما با اینا باید بافت بزنیم. نخ رو دور قلاب بندازید یک بار. از این پایه نخ بگیرین. نخ رو از اینجا رد کنید. حالا 3 رشته نخ روی قلاب ما داریم. این نخ اولی که جلوی قلاب هست به صورت همزمان از داخل این دوتا رد میشه. به این صورت. دوباره یک بار دیگه نخ رو دور قلاب میندازیم. میایم روی پایه بعدی. نخ اصلی رو از اینجا عبور میدیم. حالا 3 رشته نخ روی قلاب داریم که نخ اول از داخل دوتای بعدی به صورت همزمان رد میشه. دوباره یه پشت قلاب میدیم. روی پایه بعدی نخ رو عبور میدیم. نخ اول از داخل نخ دوم و سوم به این صورت رد میشه. رج اول به این صورت کامل میشه. سعی کنین که شلتر ببافین و هرچی نختون ضخیم‌تر باشه قطعا کارتون قشنگتر میشه. خب من رج اول رو تکمیل کردم. برای رج دوم یک زنجیره میزنیم. کار رو به این صورت برمیگردونیم. یه پشت قلاب میدیم. حالا اینجا بافت رو به صورت شیاری انجام میدیم. یعنی به جای اینکه این دو رشته نخ رو بگیریم، فقط این نخی که به سمت بیرون کار متمایل هست رو میگیریم و بافت میزنیم. مثل رج قبل نخ رو از این پایه در میاریم. نخ اول از داخل نخ دوم و سوم باید رد بشه. به این صورت. دوباره پشت قلاب میدیم. میایم روی پایه بعدی. این یه رشته نخ رو میگیریم. حالا نخ اول از داخل نخ دوم و سوم به صورت همزمان رد میشه.
تا انتهای رج ما به این صورت میبافیم. خب این رج که تکمیل شد، من الان آخرین پایه رو نبافتم. حواستون باشه که آخرین پایه رو هم ببافین. بعد برای رج بعد دوباره یک زنجیره بزنید، کار رو به این صورت بچرخونید و مثل رج دوم شروع به بافت کنید. نخ رو دور قلاب بندازید، این یه رشته نخ رو بگیرید و بافت رو به این صورت کامل کنید. بافت پترن به این صورته که ما این رو به اندازه 10 الی 11 سانت میبافیم به صورت رفت و برگشت. ببینید به این صورت میشه بافت ما. خب عزیزان ببینید من بافتم رو تکمیل کردم. شما از این پترن برای بافتن شال گردن هم میتونید استفاده کنید، چون هم کشسانی داره و هم طرحش منسجم و قشنگ هست. خب وقتی که به اندازه دلخواه بافتین، من گفتم بین 10 الی 11 سانت، شما میتونید عرض کار رو ببافین. این سلیقه‌ای، اگر دوست داشته باشین میتونید این قسمت رو کمتر ببافین، یعنی 9 سانت یا 8 سانت هم میتونید ببافین. بعد از اینکه بافت کامل شد، نخ رو باید قیچی کنید. این نخ رو بلندتر قیچی کنید که برای دوختن از همین نخ کمک بگیرید. حالا نحوه وصل کردن نگاه کنید به چه صورته. نحوه وصل کردن کار، ما نگاه کنید این دو سر بافت رو به این حالت باید به هم وصل کنیم، این دو طرف رو، و اینجا رو دقت کنید، نگاه کنید این بافت باید به این صورت به هم دیگه وصل بشن، به این صورت. این یک طرف کار، این هم طرف دیگه که به این صورت باید به هم وصل بشن، باید به هم دوخته بشن. این قسمت ها رو قشنگ با دست درست کنید که یک اندازه در بیاد. الان این نگاه کنید نسبت به این طرف یک مقدار کوچیک‌تر شده. به این صورت. حالا این نخ رو که بلندتر قیچی کردین، داخل سوزن بکشید و شروع کنید این قسمت رو بدوزید. خب من سوزنم رو و نخم رو آماده کنم. ببینید برای دوختن از همینجا سوزن رو به این صورت وارد بافت کنید، بعد این یک طرف و اینجا و این قسمت رو بدوزید. دوباره ببینید ما 4 تا لایه بافت داریم. این 4 تا باید همه با هم بافته بشن، دوخته بشن به این صورت. یادتون باشه که حتما هر 4 تا رو باید بدوزیم. خب ما این قسمت ها رو کامل به هم میدوزیم. خب ببینید تا این قسمت که دوختین، این انتهای کار رو یکی دو بار دیگه بدوزید که کاملا سفت بشه. ببینید ما الان کار رو که بچرخونیم، هدبند ما به این صورت در میاد. یک طرف دیگه باید ما دوباره این قسمت رو بدوزیم. الان این قسمت بازه، میبینید این قسمت بازه. این قسمت رو هم باید بدوزیم که کار کامل بشه. پس نخ رو قیچی میکنیم و از همین نخ برای دوختن کار استفاده میکنیم. انتهای نخ رو یه گره کوچیک بزنید. ببینید الان این قسمت بازه، نمی کنید این باید به این حالت قرار بگیره و این قسمت دوخته بشه. خب کار رو دوباره میچرخونیم.
از همینجا این یه قسمت رو بدوزین اول. حالا شروع کنید این قسمت رو دوباره بدوزید و اینجا این قسمت گوشه رو هم به این طرف وصل کنید. خب ببینید من نخ رو از اینجا وصل کردم، این قسمت ها رو دوختم و این یک طرف رو هم دوختم. اینجا دیگه نخ باید قیچی بشه. کار رو برگردونین و هدبند به این صورت در میاد. خب امیدوارم که از این آموزش لذت برده باشین. ممنون میشم که پست رو لایک کنین و با دوستانتون به اشتراک بذارید و کانال رو برای دیدن آموزش های بیشتر سابسکرایب کنید.